شب فراق سوزن تو چشم باش دارم. سلام، من مریم و من ندا هستم. این روزها خیلی ها فکر میکنن سهم من توی این دگرگونی ها چیه؟ ساده ترین کار اینه که هر کسی هر کاری ازش برمیاد همون رو انجام بده. به همین سادگی. اینها روایت های شخصی ما از داستان های روزمره انقلاب زنانه ایران در سال 1401. چیزی که امروز میخونیم نوشته از دکتر آیدین آرتا. آیدین آرتا پزشک ساکن استرالیا است و به فلسفه و روانشناسی ژرف عمیقاً مسلطه و درس گفتارهای مفصلی درباره اندیشه‌های فلسفی، سفر قهرمانی و خودشناسی به روش یونگی داره. نوشته که امروز از ایشون میخونیم عنوانش هست برای پایان دیگری سازی، برای پایان گسست. ما از این نوشته خیلی خوشمون اومد و تصمیم گرفتیم اونو برای خودمون با صدای بلند بخونیم. البته تغییراتی هم توی این متن دادیم تا راحت تر بتونیم بخونیمش. این نوشته رو برای خودمون و شما میخونیم به این امید که جای درست در قلب و ذهن همه ما بنشینه. بترسید از قدرت سیاسی که جامعه خودش رو پیوسته با خلق برچسب‌ها تقسیم میکنه تا بتونه از هر شهروند یک دیگری بسازه. هرگاه قدرت سیاسی شروع به خطاب کردن فرد یا گروهی از مردم جامعه با برچسبی ویژه کرد، بدونید که سرکوب و تبعیض و خشونت سازمان یافته و فاجعه برای اون فرد و گروه در راهه. جامعه ما آشنایی عمیق تاریخی با این برچسب‌ها داره. برچسب‌هایی مثل بی‌حجاب، کم حجاب، هرزه، فاحشه، اغتشاشگر، اراذل، اوباش. اینها برچسب‌هایی هستند که با هدف مشخص به کار میرن که بشه انسانیت و حقوق انسانی کسی رو که مغصوب قدرته تنها به یک برچسب فرو کاست و با جدا کردن اون از جامعه از اون یه دیگری ساخت. اگر می‌بینیم که در محاکمه سامان یاسین، آهنگساز و خواننده اهل کرمانشاه، برخلاف ظاهر معمول او ریشش رو می‌تراشند و با سیبیلی پرپشت و ریشی ستیر با ظاهری که جامعه از جاهل‌ها و لات‌ها در ذهن داره اونو پشت تریبون قرار میدن، تنها یک هدف رو دنبال میکنن: دیگری سازی از او پیش از رو بودن حقوق انسانیش. اساساً ساخت برچسب و دیگری سازی همیشه به قدرت این امکان رو میده که به طرفدارا و حامیان خودش اطمینان بده که با وجدانی آسوده و میلی قلبی در اجرای خشونت و سرکوب با حکومت شریک بشن. اگر اروپاییان استعمارگر بومیان آمریکا، کانادا و استرالیا رو وحشیان بدوی صدا نمی‌زدند و یا سربازان اسرائیلی زن و مرد و کودک سنگ در دست فلسطینی رو تروریست خطاب نمی‌کردند و یا اگر هیتلر و نازی‌ها یهودیان رو خوک‌های کثیف صدا نمی‌زدند، آیا هرگز ممکن بود نیروهای مطیع قدرت رو توجیه کنند که چرا باید با وجدانی آسوده در هر جنایتی که قدرت از اونها میخواد شریک بشن؟ حتماً که باید اول تو ذهن اونی که قرار باتون رو فرود بیاره، اون کسی که دست به ماشه ببره و اون کسی که چارپایی اعدام رو بکشه، توجیهی کافی برای سلب انسانیت اون کسی که مغصوب قدرته وجود داشته باشه تا بشه با اون چیزی رو که میل قدرته با وجدانی آسوده و توجیه شده انجام بده. اون چه همه ما باید به یاد داشته باشیم و فراموش نکنیم اینه که ریشه اون چه که این امکان رو پدید میاره که آدمی معمولی که خودش پدر و همسر و مرد یه خانواده است بتونه 10 ساچمه رو به صورت هموطن خودش شلیک کنه، بدن بانوی سال خورده رو زیر ضربات باتوم خورد کنه، جان جوانی چون مهرشاد شهیدی رو زیر ضربات بی‌اندیشه و بی‌رحم خودش بگیره و بعد با تمسخر و آسودگی از اعدام جوانان هموطنش دفاع کنه، دقیقاً همون نیرویه
که یهودیان رو با خاطری آسوده به بازداشتگاه‌های کار اجباری میفرسته، بمب اتم رو بر سر هیروشیما میریزه، به خودش بمب میبنده و در میان شهروندان معمولی منفجر میکنه و خبرنگار اسیر رو جلوی دوربین سر میبره. جامعه‌ای بلوغ یافته با تمام موجودیت خودش در برابر این دیگری سازی از شهروندان خودش ایستادگی میکنه. این دیگری سازی است که میخواد ما درد بلوچ و کرد و عرب رو کمتر احساس کنیم. که احساس کنیم اونها کمتر شهروند و کمتر برادر و خواهر ما هستن. که احساس کنیم اونها میتونن آسونتر بمیرن و بی صداتر خاموش بشن. ایران تنها اون وقتی خونه امن تمام فرزندانش خواهد بود و هموطن اون وقتی معنای حقیقی خودش رو باز خواهد یافت که ما نیروهای تفرقه، دیگری سازی و برچسب آفرینی رو از بطن جامعه خودمون عقب بزنیم. تنها در این اتحاد و همبستگی ملی، در پاک کردن نشانه‌های تبعیضه که میشه افق تولد جامعه‌ای که توان پاسداری از آزادی و حقوق شهروندی رو داره دید. زن، زندگی، آزادی. یک قدم رو به جلو.